مهدی اسلام دوست هستم و به بخش آنباکس ونرایان خیلی خوش اومدید. میخوام برای شما یک لپتاپ جذاب از برند HP مدلش EF2126 هست. میخوام این محصول جذاب رو برای شما بازگشایی کنم و از مشخصات این لپتاپ به شما عزیزان توضیحاتی بدم. ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. گارانتی این محصول هم 2 ساله هست، 2 ساله سریع که گارانتی بسیار معتبری است. خب از محتوای خود کارتون به یک کابل برق که نیاز به تبدیل داره و آداپتورش میشه اشاره کرد. آداپتور این محصول 45 واتی خیلی نازک، خیلی جمع جوره. میذاریم کنار اینا رو فعلا و میریم سراغ اصل ماجرا. این دفترچه راهنماشه میذاریم کنار. بسته‌بندی خیلی جالبی هم داره دوستان. بیرونش یعنی همون پشت لپتاپ سرمه‌ای هستش و جلوش نقره‌ای. این هم براتون باز میکنم که راحت‌تر و زیباتر ببینید. مرسی دوستان. لپتاپ پشتش رو ببینید، برند HP EF2126. میرسیم به جلوی لپتاپ. دوستان عزیز، میخوام از مشخصات این لپتاپ به شما بگم. CPU قدرتمند رایزن 5 5500U هست، رم 8 گیگ DDR4، SSD 256 گیگ هست، گرافیک مجزا نداره، گرافیک با CPU شیر میشه و RX Vega هست که میتونید ازش استفاده کنید. CPU گرافیک قدرتمندی هم هست. صفحه نمایشش 15:6 Full HD TFT هست و میخوام از پورتا هم به شما بگم. در این قسمتش درگاه شارژ 2 تا USB 3 هست. این قسمتش هم تایپ C، HDMI و استریدر و جک میکروفون و هدفون هست که ترکیبی با هم هست و وبکم که در این لپتاپ در این قسمت همیشه گذاشته میشه. مثل همیشه میخوام درباره مزایا و معایب این لپتاپ به شما بگم. اول از معایبش شروع میکنم. معایبش اینه که درگاه شبکه و رایتر رو از این لپتاپ حذف کردن و این چیز جدیدی نیست. توی بیشتری از لپتاپایی که در بازار در امسال منتشر شده و تولید شده دیگه این مورد رو حذف کردن به وجود کلاودی که هست. مزایای این لپتاپ اینه که کیبورد بسیار با کیفیتی و متریال بسیار با کیفیت در این کیبورد تعبیه شده. صفحش مات هست و رفلکس نور و انعکاس نور رو چشم شما رو اذیت نمی‌کنه و خیلی سبک و جمع جوره و خیلی راحت میتونید شما هر جا که هستید حمل نقل کنید و هیچ بار اضافی برای شما احساس نشه. مرسی که تا اینجا ویدیو ما رو همراهی کردید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشید. اگر دوست داشتید ویدیو رو حتما لایکش کنید و برای دوستاتون بفرستید. خیلی دوست دارم نظر شما هم درباره این لپتاپ و مدل‌های دیگه بدونم. اگر از این ویدیوها خوشتون میاد از سایر ویدیوهای پیج ما دیدن بفرمایید. لایک، کامنت، شیر یادتون نره مثل همیشه و مرسی که ما رو حمایت میکنید. خیلی مخلصیم.